سلام، دانش آموز خوبم، امیدوارم خوش باشی، خوب باشی، لبخند بر لبان داشته باشی، شاد سری حال باشی. بسیار خوب، درس امروز خود شروع میکنیم و از شما تقاضا میکنم که قلم و کتابچه و کتاب خود بگیرین و آماده برای ارائه درس شوید. مضمون ما اجتماعی و عنوان درس امروز ما شماست حقوق انسان. صفحه نو رو باز کنین و عنوان درس ما شماست حقوق انسان. دانش آموز عزیز، میخوایم درباره ازی فکر کنین. آیا گاهی اوقات اتفاق برایتان افتاده که احساس کرده باشین که حقتان ضایع شده باشد، حق کسی حقتان را پایمال کرده باشد؟ در امروز زمان شما چه عکس العمل از خود نشان دادین؟ دربارهش فکر کنین و در کتابچه های خود نوشته کنین و برای خانواده خود شریک بسازین. دانش آموزای عزیز، متن کتاب یک بار خوب میخوانم و بعدا اهداف درس از لابلای متن کتاب پیدا میکنم. خب، مطابق هدایت قرآن شریف و اعلامیه جهانی حقوق بشر، حقوق انسان عبارت از حق حیات، حق زندگی و حیات داد خداوندی است. باید همه انسان ها در حفاظت و حمایت حق زندگی برای خود و دیگران تلاش کنند، زیرا این وظیفه انسانی همه ما است. همانطور که زندگی خود را دوست داریم، باید زندگی دیگران را نیز دوست داشته باشیم و به حیات و زندگی دیگران ضرر نرسانیم. حق تعلیم، هر انسان حق دارد بیاموزد و در مکاتب و پوهنتون ها به تحصیلات خود ادامه دهد. حق مالکیت، هر انسان حق دارد خانه، زمین، موتر و غیره داشته باشد. ما مسلمان ها باید ملکیت دیگران را محترم بشماریم و نباید به مال دیگران تجاوز کنیم. حق اقامت و گشت و گذار، هر انسان می تواند در کشور خود مسکن گزیند و آزادانه گشت و گذار کند. شما می توانید در افغانستان به هر جایی که خواسته باشید بروید و در هر جایی که خواسته باشید زندگی کنید و به هر گوشه از جهان مسافرت نمایید. آزادی انتخاب شغل و حرفه، هر کس حق دارد مطابق استعداد و میل خود شغل و کار را انتخاب کند. حق داشتن محیط سالم زندگی، هر کس حق دارد که در محیط پاک و سرسبز زندگی کند. حکومت باید در این مورد با مردم همکاری کند. مساوات، تمام انسان ها از نگاه حقوق با هم برابر و مساوی هستند. هیچ کس حق ندارد که به خاطر زبان، مذهب، منطقه و غیره یکی را بر دیگر بهتر بشمارد. ما مسلمانان نه تنها با هم برادریم، بلکه با هم برابر نیز هستیم. حق آزادی و مسئولیت شخصی، حق هر انسان است که باید به آن احترام کنیم. آنچه را که به خود میپسندیم به دیگران نیز بپسندیم و حق نداریم به آزادی دیگران ضرر برسونیم. آزادی بیان، هر انسان حق دارد آنچه را که میخواهد به زبان آورد، مگر اینکه خلاف اساسات دین اسلام باشد و یا به زیان دیگران باشد و حقوق دیگران را پایمال کند. به طور مثال حق نداریم به دیگران ناسزا و فحش بگیم. این متن کتاب بود دانش آموز عزیز. حالا اهداف درس تعیین میکنیم. هدف اساسی درس امروز ما همان چیزی که در متن واضح بود و باز یک بار دیگر باز مشخصا تکرار میکنیم، اعلامیه جهانی حقوق بشر و حقوق انسان بر اساس هدایت قرآن شریف و اعلامیه جهانی حقوق بشر. اعلامیه جهانی حقوق بشر معلومات پیدا میکنیم و حقوق انسان از نگاه هدایت قرآن شریف و اعلامیه حقوق بشر. اعلامیه جهانی حقوق بشر، بعد از اینکه دانش آموزای عزیز در جنگ جهانی اول و دوم جنایت های ضد بشری به طور خیلی زیاد صورت گرفت، انسان ها خیلی زیاد کشته شد، خانمانسوز شد، چور و چپاول صورت گرفت، بناحق مردم خیلی زیاد کشته شد، سازمان ملل
بعد از جنگ جهانی دوم تصمیم گرفت که یک اعلامیه را جور بکنه، یک اعلامیه را وجود بیاره که از او به بعد مطابق با اعلامیه جهانی حقوق بشر دیگه هیچ کس حق نداره که جنایت ضد بشری انجام بده. جنایت ضد بشری مانند مثلا کشتار جمعی، مانند کسی را به ناحق کشتن، دزدی، چپاول ناکلویشان جنایت های ضد بشری است. و اعلامیه جهانی حقوق بشر اینمی موارد را بحث میکنه که انسان ها مرتکب جنایت ضد بشری نشوند. خب در کشور ما هم یک اداره به نام کمیسیون مستقل حقوق بشر است که وظیفه جلوگیری از جنایت های ضد بشری است. هر کشور میتونه یک اداره تحت عنوان اداره حقوق بشر داره که مواظبت از حقوق انسان ها. خب بر اساس هدایت قرآن شریف و اعلامیه جهانی حقوق بشر، انسان حق داره، حق حیات داره، هر انسان حق داره همون طوری که دلش میخواد، همون طوری که دوست داره زندگی کنه، هیچ کس بهش مزاحمت ایجاد نکنه. هر انسان حق داره حق تعلیم داره، هر انسان حق داره درس بخونه، پانتون بوله درس بخونه و هیچ کس ممانعت کرده نمیتونه. حق مالکیت، هر انسان حق داره خانه، دکان و موتر داشته باشه. حق اقامت و گشت و گذار، هر انسان حق داره در هر جای دنیا که دوست داره زندگی کنه و هیچ کس ممانعت ایجاد کرده نمیتونه. آزادی انتخاب شغل و حرفه، هر انسان حق دارد مطابق میل خود شغل و کار خود را انتخاب کند و هیچ کس حق ندارد که مانع شود که کار تو انجام داده نمیتونه و شغل را انتخاب کرده نمیتونه. حق داشتن محیط سالم زندگی، هر انسان حق دارد در محیط پاک زندگی کند، محیطی که پاک باشه، سالم باشه زندگی کند و هیچ کسی حق از او گرفته نمیتونه. مساوات، هر انسان حق دارد از حقوق مساوی برخوردار باشه. حق آزادی، هر انسان حق داره که زندگی آزاد داشته باشه و هیچ کس او را حبس کرده نمیتونه مگر اینکه مطابق یک کشور جرم را مرتکب شده باشه. حق آزادی بیان، هر انسان حق داره هر آن چیزی که در ذهن خود داره او را نوشته کنه و به زبان بیاره و برای مردم بازگو کنه. ای بود دانش آموزای عزیز درس امروز ما و شما. خب آله از شما خواهش میکنیم که کتاب یک بار درس پنجم از اول تا آخر بخونین و نمایش ما ادامه داره. خب کار خانگی دانش آموزای عزیز، در مورد آزادی بیان و حق تعلیم نظرات خود را نوشته نمایید. دوستتون باز کنین، یک آزادی بیان را نوشته کنین در باره شکم آزادی حق تعلیم. ای بود درس امروز ما شما دوستای عزیز، امیدوارم درس برای شما جالب بوده باشه. تا درس بعدی مواظب خود و خانواده تان باشید و فراموش نکنید درس هایتان رو بخونید و کار خانگی خود انجام دهید.